غمگین ترین روز زندگیتون میتونید بگید چه روزی بود؟ من برای غمگین ترین روزم یه متنی تهیه کردم که مگر اجازه بدید اونو بخونم. حتما. با افتخار. زنده باشید. من همسری داشتم 5 سال پیش جوون سرطان گرفت، فوت کرد. همسرم عاشقانه دوست داشتم و 2 بچه دارم. من تا اون موقع اصلا نگاه من به زن، همسر، اون نگاه عاشقانه نبود. متاسفانه بعد از فوتش فهمیدم که زن ستون زندگیه، زن نگهدارنده خانواده است، زن اصلا موجودیه که بچه ها رو در حقیقت اون پرورش میده، اون آموزش میده، نگهدارنده شونه. من بعد از فوت همسرم هر کاری کردم جای مادرشون رو بگیرم نمیتونم و دقیقاً آدم دست به قلمی نیستم، ولی بعد از این اتفاق واقعا شب اول شب دوم بود در خلوت خودم یه چیزی نوشتم که با اجازهتون میخونم. به نام یاد ایام. وقتی من و همسرم با بچه ها بیرون میرفتیم یا مهمون بودیم، طبق معمول اون سکاندار بود، دور و برش شلوغ بود، آخه هم جوون بود هم خوش زبون و مردمدار. همیشه در یک چنین مواقع یه چشمش به من بود که ببینه چی میخوام، تا احساس میکرد چیزی لازم دارم یا چیزی کم و کسره، آنی بدون معطلی اونو برای من فراهم میکرد. همیشه به دلیل نیروی مثبتی که داشت همه رو متوجه خودش میکرد و بعد همه رو متوجه من. همه میدونستن که اون چقدر منو دوست داره و چقدر من اونو. همیشه تو خانوادهش و یا اقوام نزدیک اگه چیزی میخواست که مهم بود و یا دست نیافتنی، به من نگاه میکرد و میگفت مشتی من فلان چیزو ازت میخوام، کی میگیری یا کی میخری؟ و اون وقت من میدیدم که عده‌ای با حسرت به اون نگاه میکنن، چون چیزی نبود که اون بخواد و من بگم نمیشه. و این نگاه های با حسرت، این پوز دادن ها، نمیدونم، شاید همینا باعث شد که به اون چشم بزنن و این کارم کردن. چون زن من بیمار شد و با یک MRI معلوم شد که اون سرطان داره، اونم سرطان ریه از نوع بدخیمش. اونم متاسفانه بعد از ماها که دیگه دیر شده بود تشخیص داده بودن. دیگه برای مدت‌ها خواستای اون همسرم دوا و درمون، دکتر و بیمارستان شده بود، ولی بازم باور داشت که هر دارو و درمانی که بخواد، هر دارو، هر دکتر و یا بیمارستانی من براش مهیا میکنم. هر کجا که میبردنش میگفت باید آقامونم با من باشه، حتی CCU. و من میگفتم من هستم، من کنارتم. زن من پیش از این بیماریش از دیدن آمپول ناخودآگاه فشارش پایین می اومد. دیگه اینقدر آمپول به اون زده بودن که رگاش جواب نمیداد و یه چیزی به بدنش بس کرده بودن که آمپولا و استروما رو از طریق اون بهش میرسوندن. و خب 14 بار شیمی درمانی شده بود، ولی به دلیل عشق به زندگی مرگ و باور نداشت. این آخری ها که دیگه نمیتونست راه بره، نمیتونست بشینه، حتی نمیتونست بدون اکسیژن نفس بکشه. من که دور برش مثل پروانه میچرخیدم و چهره ضعیف و نحیف اونو میدیدم، میگفتم عزیزم چی کار میتونم برات بکنم؟ و اون با نگاه معصومانه خودش به دشواری میگفت نفس منو بده، نفس منو بده. و من میمردم و نمیتونستم خواست اونو برآورده کنم. در آخر نفسش رفت، منو تنها گذاشت. حالا دیگه هیچکی به من نگاه نمیکنه، هیچکی از من نمیپرسه که مشتی چی میخوام، چی برات بیارم. و من میگم نفس منو بده،
نفس منو بدید، من نفسمو میدم. به خدا حافظی تلخ تو سوگند نشد که تو رفتی و دلم ثانیه ای بند نشد.